خبر خیلی خیلی مهم، دیابت به دوره دبیرستان، به بچهای دبیرستانی و راهنمایی ما رسیده. آقا یه فاجعه هست، تو رو خدا خواهش میکنم ازتون رعایت کنید، آموزش بدید. همه حرفایی که پزشکا میگن، کسایی که موارد غیر اصولی میگن، تو رو خدا گوش نکنید. همیشه سعی بکنید بر اساس مطالب علمی روز دنیا بدید جلو. خبری که متاسفانه روز به روز در حال افزایشه و ما متاسفانه در افراد جامعه داره افزایش پیدا میکنه آمار دیابت. قدیما میگفتیم که 3 میلیون ایرانی درگیر بیماری دیابت، الان شده 5 میلیون، تازه شده 7 میلیون. شما خبر ندارید. سلام، به چنل دکتر شو خوش اومد. متاسفانه آمار دیابت روز به روز در حال افزایشه. چند سال پیش خیلی از پزشکا و ما میگفتیم که 3 میلیون ایرانی درگیر دیابت هستن. تا 1-2 سال اخیر میگفتیم 5 میلیون و الان آمار رسیده به 7 میلیون. آقا این خیلی وحشتناکه. یه فکری بکنید، چرا رعایت نمی کنید؟ رئیس انجمن دیابت اعلام کرده که دیابت از سن 50 سالگی، 40 سالگی، 30 سالگی رسیده به 20 سالگی و بچهای دبیرستانی و راهنمایی ما درگیر دیابت شدن. و اینم ربطی نداره که شما چقدر فعالیت دارید و اینکه شما چقدر کم تحرکید، اصلا به این موارد هیچ ربطی نداره. و متاسفانه مواد غذایی که ما داریم استفاده میکنیم، استرسی که در جامعه وجود داره و توصیه‌های بهداشتی کاملا غلطی که ما داریم به افراد میگیم، متاسفانه باعث شده آمار دیابت بره بالا. به این ویدئویی که یکی از افراد داره آموزش بده توجه کنید، ببینید که تو این آموزش چی داری میگه به شما. آیا قند همه عسل‌ها، شکرها، شیرینی‌ها، میوه‌جات برای دیابتی‌ها مضر هستند یا خیر؟ ببینید عزیزان، دو نوع قند داریم، قندهای راستگرا و قندهای چپگرا. نظرتون رو بهم بگید، برام کامنت کنید. خیلی از مواقع ما میریم و متاسفانه گول حرفای غیر علمی این افراد میخوریم. آقا سعی بکنید پیش هر پزشکی نرید، سعی بکنید مطالبی که دارید یاد میگیرید دارید اجرا میکنید مطالب روز دنیا باشه، بر اساس تحقیقات جدید که اون ور دنیا داره انجام میشه. مطالب روز پزشکی هر 6 ماه داره آپدیت میشه، ولی ما داریم حرفای 20 سال پیشو داریم به افراد میگیم و این یک فاجعه است. و اگر بوعلی سینا همین الان زنده بود، مطمئن باشید میگفت آقا جان من، ببینید شما مطالب روز پزشکی چی داره میگی در این مورد. در ادامه گوش کنید ببینید که ایشون چی میگن. راستگرا و قندهای چپگرا. قندهایی که راستگرا هستن، یعنی بعد از اینکه نور بهشون میتابه به سمت راست هدایت میکنن نور رو، میگن قندهای راستگرا که اینها مضر هستن. قندهای چپگرا مثل قند عسل، قند موجود در میوه‌جات، قند موجود در ترنجبین، قند موجود در خرما، توت خشک، اینها قند. متاسفانه خیلی از مواقع ما سراغ افراد اشتباهی میریم یا اینکه دقت نمی کنیم که بحث دیابت چیه هستن، مکانیسم دیابت، چرا اصلا دیابت در افراد ایجاد میشه. رژیم غذایی که ما داریم استفاده میکنیم، استرس های بدن ما، میزان خواب و ورزش ما، همه اینا تاثیر میذاره که آیا ما درگیر دیابت بشیم یا نه. قدیما میگفتیم بیماری دیابت ارثیه، 90% ارثیه، 10% اکتسابیه. خب میپرسید 10% اکتسابی یعنی چی؟ یعنی به خاطر محیط، به خاطر تغذیه ماست. نه آقا، این اشتباهه. الان بر اساس تحقیقات جدید داره میگه که 90% اکتسابیه. یعنی شما برمیگرده به رژیم غذایی، برمیگرده به این که شما چقدر استرس داری در طول روز، شغل چیه، چقدر ورزش میکنی، میزان خواب چیه. همه اینا 90% داستان ابتلا به بیماری دیابت و 10% شده وراثت. من اعتقاد دارم که شما اگر بتونید سبک زندگی سالم داشته باشید، شما مطمئن باشید به زرس قاطع درگیر بیماری دیابت نمیشید. اینو جدی نگیرید، اینقدر تو ذهنتون نگید که من درگیر بیماری دیابت شدم. من بسیاری از بیمارانم میبینم وقتی بهشون توصیه میکنم، اجرا میکنن این توصیه‌های منو، میرن بعد 3 ماه 6 ماه میان میگن آقای دکتر قند ما کنترل شد، قند دیابت ما کنترل شد، تونستیم میزان انسولین کاهش بدیم، میزان مصرف قرصایی که استفاده میکنیم کاهش بدیم و تونستیم در طی 1 سال اینو درمان بکنیم. پس شما هم قطعا میتونید دیابت رو درمان بکنید و حتی بتونید پیشگیری بکنید. اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بوده، ویدیو رو لایک کن و در ادامه ویدیو با من همراه باش. اما نکته‌ای که خیلی مهمه و بارها تکرار میکنم، در ایران متاسفانه ما 7 میلیون دیابتی داریم.
و خیلی از ماها پیش دیابتیم و روحمون هم خبر نداره. آقا اینو تو رو خدا جدی بگیر، میبینید 20 میلیون 30 میلیون درگیر بیماری پیش دیابتن و 7 میلیون فقط دیابت گرفتن. و اگر این 20 میلیون رعایت بکنن درگیر اون 7 میلیون و بیماری دیابت نمیشن. و حتما توصیه‌ای من که تو این ویدیو دارم میگم و جدی. افراد دیابتی 15 تا 34% درگیر زخمای مزمن میشن که این زخما به راحتی درمان نمیشن. ویدئویی که تو همین چنل در مورد زخم پای دیابتی و مراقبتاش و اینکه شما بتونید پیشگیری و درمان بکنید حتما میذارم. حتما این ویدیو رو ببینید و از نکات مفیدش استفاده بکنید. من متاسفانه 15% از این افراد رعایت نمیکنن و درگیر قطع عضو میشن و قطع عضو روز به روز در حال افزایشه. و میدونید زمانی که قطع عضو برای اون فردتون چقدر وحشتناکه، چه بار روانی روی اون فرد و روی اون خانواده میذاره. پس حتما این نکته رو مد نظرتون باشه. متاسفانه ببینید ما افرادی که سالیان سال 100,000 سال قبل داشتن زندگی میکردن، روغنهایی که استفاده میکردن روغنهای حیوانی بوده، سبک زندگیشون سبک زندگی سالمی بوده. اگه از صبح غذا میخوردن نمیرفتن دوباره نهار بخورن، میرفتن تا شب که شام میخوردن. در طول روز سعی میکردن فست باشن، رعایت بکنن. یک ویدیو هم در مورد فستینگ توی چنل گذاشتم، حتما اونو ببینید و از نکات خیلی خوب اونم استفاده بکنید که بتونید بیماری دیابت رو درمان بکنید و پیشگیری بکنید و این مطالب رو به افراد توصیه بکنید. شما بشید پزشک خودتون. من همه هدفم توی چنل و توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که شما باید پزشک خودتون باشید، شما باید پرستار خودتون باشید. در ادامه چند نکته خیلی مهم که شما بتونید با رعایت همین نکات خیلی ساده خیلی سخت نیست، نمیخواد ذهنتون رو درگیر بکنید. سعی کنید نکاتی که دارم بهتون میگم و بچه‌ها بیارید جزو سبک زندگیتون، جزو زندگیتون باشه. برنامه غذاییتون، برنامه خوابتون، برنامه ورزشتون و کلا سبک زندگیتون اینجوری باشه. و شما اگر بعد مدتی 3 ماه 6 ماه این مواردی که دارم بهتون میگم رعایت بکنید، من بهتون قول 100% میدم میتونید درمان بکنید. کار من 18 سال اینه که با افراد دیابتی، با بیماران دیابتی سر کار دارم و تونستم این افراد رو انسولینشون رو قطع بکنم، مصرف داروهای قندوشین رو کم بکنم و حتی درمان بکنید. پس شما هم قطعا میتونید با رعایت این نکات بیماری دیابت رو درمان بکنید. مورد اول سعی بکنید در وعده‌های غذاییتون، دارم تأکید میکنم بچه سعی بکنید وعده غذایی داشته باشید. نرید صبحونه بخورید، نهار بخورید، میان وعده بخورید، شام بخورید. اینا یک مش اراجیف نیست که شما دارن پزشکای تغذیه به شما میگن. طب جدید، مطالب روز پزشکی دنیا، مطالب روز تغذیه دنیا میگه شما باید وعده غذایی داشته باشید. در وعده غذاییتون سعی بکنید از مواد غذایی استفاده بکنید که قند خون رو بالا نبره. زمانی که شما قند خون میره بالا انسولین ترشح میشه و تا زمانی که انسولین در بدن شما باشه بدن شما استفاده نمیکنه از اون قند و میره تونتون اینا رو ذخیره میکنه، تبدیل به چربی میکنه در کبدتون. پس سعی بکنید ماده غذایی که شما دارید در شروع وعده غذاییتون استفاده میکنید، سعی بکنید قند کمتری داشته باشید. این توصیه رو حتما جدی بگیرید. برنامه غذاییتون این باشه زمانی که قرار نهار بخورید اول سالاد مصرف بکنید، بعد از سالاد پروتئین و در نهایت کربوهیدرات. اشکالی نداره شما تو دوست دارین در وعده نهارتون برنج استفاده بکنید، برنجتون رو آخر استفاده بکنید. یعنی اول میشه سالاد، بعد میشه پروتئین، بعد میشه کربوهیدرات. اگر این روتین رو رعایت بکنید قند خونتون یواش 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 میره بالا و آهسته هم میاد پایین. درست شد؟ ما زمانی که قند خون یهو میره بالا، یه شیب تند داره و یه شیب کند داره، این باعث میشه که کبد به زحمت بیفته و انسولین یهو بره بالا. زمانی که ما نوسانات قند خون و انسولین رو داریم، این متاسفانه بد روزگاره و این افراد دیابتی درگیر این مشکل هستن که اسپایک انسولین دارن. اینو درستش کن، همه مشکلات دیابتت حل میشه. مورد دوم، بعد از هر وعده غذایی سعی بکن 20 تا 30 دقیقه پیاده روی کنی.
آقا نمیتونی پیاده روی، اشکال تو خونه پاشو چند قدم راه برو. خب یه 10 دقیقه یه رو اگه تونستید برید پارک که چه بهتر، نتونستید تو کوچه‌تون برید پیاده روی، یه رو 20 دقیقه رعایت بکنید. همین کارو انجام بدید، قند خونتون میاد پایین. قند خون که اومد پایین دیگه اصلا دیگه مشکلی نداره. شما دیگه ولع به غذا ندارید. بسیار از افراد دیابتی ببینید غذا میخورن، یه غذایی میخورن که قند خونشون یهو میره بالا، دوباره دوست دارن هی غذا بخورن، هی دوست دارن چیز شیرین بخورن. پس شما زمانی که بیای قند خون آهسته بره بالا، میبینید که بلای خوردن به غذا کمتر میشه و شما قند خونت کاهش پیدا میکنه. و اگر بدن تو آموزش بدی و در طی 3 ماه 6 ماه 1 سال آموزش بدی که بر این اساس انسولین ترشح بشه، شما دیگه میتونید بیماری دیابت رو درمان بکنید. مورد سوم که خیلی تاثیر داره و حتما حتی من برای بیماری دیگه هم توصیه میکنم، سعی بکنید از مواد غذایی کارخونی کمتر استفاده بکنید. غذای کنسرو شده کارخونی اینا عامل همه سرطان ها، بیماری ها در بدن ما هستن. اینا اینقدر ماده نگه دارنده تو این غذا میزنن که آقا فاجعه است. ببینید شما یک کنسرو و 1 سال تو مغازه هست، خب ماده نگه دارنده میزنن که میتونن نگهش دارن. اون میاد وارد بدن ما میشه، کبد رو درگیر میکنه، ما درگیر بیماری کبد چرب میشیم، درگیر مشکلات قلبی و عروقی میشیم، درگیر دیابت میشیم. آقا اینو کمش کن دیگه. و نکته‌ای که خیلی مهمه و من توصیه میکنم و بسیاری از پزشکای جدید اونور دنیا دارن توصیه میکنن، شما باید در طول روز فاستینگ داشته باشید. حالا هر چقدر تونستید بین وعده‌های غذاییتون از 3 ساعت تا 6 ساعت حتی 10 ساعت سعی بکنید فست بکنید. زمانی که شما فست میکنید بدن شما وارد فاز ریکاوری میشه. خب میاد وارد فاز ریکاوری که بشه، میاد از همون مواد غذایی که شما خوردین میاد استفاده میکنه برای تغذیه بدن و برای سلول های بدن. اگه تو اینجا ویدیو برات مفید بوده ویدیو رو لایک کن. اما نکته که خیلی مهمه و میخوام اینجا بهتون تاکید بکنم اینه که سعی بکنید از کربوهیدرات هایی که مخفی هست در مواد غذاییتون غافل نشید. حالا میتونه اینا در نون باشه، در غذای کنسرو شده باشه، در انواع سس ها باشه. اینو حتما جدی بگیرید که